سلام دوستای عزیزم، یک بار دیگه خوش آمدیم. در ویدیوی امروز ما طرز درست کردن یک نوع کلوچه‌ای که خیلی مزه دارد براتون نشان بدم که در ابتدا میبینیم من تخم مرغ استفاده میکنم به اندازه 2 دانه تخم مرغ و از 1 گلاس کمتر شکر روغن همچنین از 1 گلاس کمتر و من از عسل بام استفاده کنم به اندازه 3 قاشق غذاخوری عسل استفاده میکنم به اندازه 1 قاشق چایخوری پودر هل و در این قسمت هم از پودر وانیل خب از آن در این قسمت از بیکینگ پاودر به اندازه 2 قاشق چایخوری و اینا رو خوب من مخلوط میکنم به مدت 5 دقیقه بعد از 5 دقیقه و آرد اضافه میکنم من به اندازه 3 لیوان آرد اضافه میکنم آروم آروم اضافه میکنم این کلوچه خیلی یک کلوچه خوشمزه از آن و خیلی هم آسان درست میشه خب در این قسمت هم گلاس آخر اضافه میکنم و ایره به شکل خمیر در میارم خب دیگه از اون میبینین که آماده است خمیر و خوب نرمه خب داخل یک پنوسک من از ورقا گذاشتم و اینا رو به شکل زباله های کوچیک در میارم و پهن میکنم
خب کلوچه آماده است و در این قسمت من از یک دانه زردی تخم مرغ با یک قاشق چایخوری پودر کاکائو و به اندازه دو قاشق غذاخوری شیر اینا رو خوب با هم مخلوط میکنم. بعد با یک براش میگیرم اینا رو دوباره خوب مخلوط میکنم به خاطری که اینا رو ما روی کلوچه ها بکشم. خوب از آن تموم. با یک چنگالی که من دارم اینا رو ما شکل بدم و به این شکل من اینا رو خطدار میکنم. خیلی عالی. و به مدت 15 تا 18 دقیقه من این رو پخته میکنم، با آون میگذارم. تمام. خب از آن خدا کنه که خوشتان آمده باشه. تا ویدیوی بعد، خدا حافظ.